من کیانوش سنجری هستم، متولد 1361 در تهران. من حدود 10 بار بازداشت شدم، 7 بار از این مدت رو به زندان منتقل شدم. اولین بار 17 سالم بود، دانش آموز رشته هنر در هنرستان صدا و سیما که در تجمع سالگرد حمله به کوی دانشگاه تهران در برابر در دانشگاه تهران بازداشت شدم و خب خانواده من در این مدت بسیار تحت فشار بودند و بارها و بارها در طول این سالها از سال 79 تا سال 2000 تا سال 85-6 مرتباً بارها مکرراً به داخل زندان اوین برای پیگیری وضعیت من به دادگاه انقلاب، به زندان اوین، به زندان‌های مختلف، حتی به بیمارستان‌ها بعضی وقتا سر می‌زدن، به پزشکی قانونی سر می‌زدن برای اینکه ردی از من بگیرن. و این شرایط بر من سخت بود و باعث شد که من یک تصمیم بسیار سختی بگیرم. برخلاف تمایلم از ایران به صورت غیرقانونی فرار کردم و بسیار متاسفم که من با عشق و علاقه به وطنم، به دوستان، به خانواده‌ام، به سرزمینم، به سرنوشت کشورم مجبور میشم من رو به اون مرحله میرسونن که برخلاف میلم وطنم رو ترک میکنم و آرزو میکنم و تنها آرزوی من این هستش که یک روزی برگردم به ایران آزاد، به زودی به ایران آزادی، بدون زندان، بدون شکنجه.